بسم الله الرحمن الرحیم. ما بسیار معذرت می‌خوایم چون مای دسامبر مای خوشی است خصوصا برای نهال‌های ما برای محصلین دانشجویان که هر روز توصیه کنید اصلا در شما در خوشی و جای شما هستند و حکومت شریک داریم مثلا که دو جای پروگرام است پروگرام خوشحالی است دیگه بسیار مختصر بخش شما بعضی بعد شما اجازه می‌کنید. تمام وقت تشکر منهم از پاکستان جامعه اسکول از دایرکتورش پرنسپلشی از تمام اساتذه کرام و امریکا اجازه می‌خوایم از تمام مهمانان این شیشتا مادرها خوارا و استودنتس در چند روز مسلسل پروگرامز داریم است که بین هزاران مختلف تعلیمی اداره ما برای دو چیز زیاد فوکس می‌کنیم دو نکته که است روی دوره خوارا و مادرها می‌ریم. اولا بیکی یک جای خوشبختی است جای خوشحالی است که بعد از 40 سال یا 42-43 سال که هزاران آباد شدن ما می‌گوییم که قدر آبادی هزاران کتی دستگاه‌های اسمو تعلیمی اداره‌های اسمو مراکز مثبت سرگرمی‌های اسمو کسا همون مقام به دفتر شده رفته در هر فورم وقتی که موضوع مهم و نشانی یا افتخارات یا زارتون فقط در که تعلیم از ماست و امیر قبل است اسپورت سرگرمی از ماست و دبای هزارتون است یا دکترای از ما بچه‌های از ما دبخش تعلیم باشه در بخش اسپورت باشه اونا افتخار آور است اونا افتخار آور فقط بلکه منطقه بلکه مردم هو دیگه این دو افتخار از ماست که ما همیشه بهش فخر می‌کنیم در هر جای هم گفتیم ما و وجه از اون یک است که دبای از 40 سال از خاطر عدم توجهی حکومت یا مثلا که توجه نداره دیدیم که ما تعلیمی مراکز متعدد چی کم است سرکاری تعلیمی مراکز سرکاری اسکول‌های است و خوشبختی است که جایی از اون یا خارج جایی از اون است همین پرایوت تعلیمی اداره از ما پول داره ما می‌گیم که در هر گلی کوچک است تعلیمی دستگاه است و بچه‌های از ما دکترای از ما بین خانه خود من گلی است این موقع فراهم شده برایش که اون تعلیم حاصل کنند اگر نه دکتر ایوب اکبری صاحب نشسته از همدردای از ما یک پیش از ناریزه کلان شده اینا شاهدی از است که ما وقتی که اسکول می‌خواندیم در بین هزاران نزدیک 30 سال پیش در بین هزاران نگو اسکول نبوده ما وظیفه ما رفتیم تا کلیسیتوریم را که بالنا کردیم مگر آخر بود و تا 1 کیلومتر ما رسیدیم در عمر 6 سالگی در عمر 5 سالگی 6 سالگی و استودنتس پس بودیم ما 5 6 تا استودنتس در هزاران رفتیم بلده پرایمری یا کلاس اول کلاس دو وقت ما می‌خواندیم این دکتر سوچار استخدام را مثلا تا ما رفتیم که است زرتر کموشیه او جانا کموشیه یک از مشارکت سرمایه بس دشت است باغ است دو مشکلی ما رفتیم دبی کلیسیتوریم تعلیم برای ابتدایی تعلیم از مدرسه طالبای نظام اسکول باشنا واضح بات اسلامی کا کسان پیدل کو تا عادت کالنی نا تعلیمی دارانه به سہولیات نه بود پیدل کو عادت کالنی واپس پیدل جائے دلی میں جب وہ چپیا تکینی کم مشکل صورتحال کے ساتھ نسلی کی داود نظمیا تعلیم کا حاصل کیا و اینا نے خوشبختی بلکہ پر نظارتان اور بچائے ہوئے اسلام کہ بچائے پروز کو کے ساتھ تعلیمی دارامی اسلام ہم برائش جیسا سہولتی کالج یونیورسٹی کے ساتھ بنے آگے جیسا دیگا و بلدی ایسی کی هزاران را یک خانواده جامعه جور کنه هزاران را کسی یک سوسایتی تعلیم یافته جور کنه من اینستیتوشنی تعلیمی اداره پرایوت کسی بسیار مهم است و ما توقع دارم از خصوصا پاکستان گرینر اسکول کی نام پرنسپل دایرکتور شده خودشم یک استاد است جناب چنگیزی ما توقع دارم که بله جو نگم که ما گفتی که برای کالجی ایژوکیشن یا بله معیاری تعلیم است بسیار زیاد توجه می‌کنه امروز کم از کم مادرایز ما خواهرایز ما پدرایز ما مثلا دبی سوسایتیز ما بیس نیست که تعلیم بسیار اهمیت داره تعلیم بسیار خوب است تعلیم بدر بخور از ما است این تمام از ما بسیار سر بخلا شده هر مادر غریب از ما مثلا خواهش داره که بچه زمانی مکتب بوده اسکول بوده و این مثلا همون شعور علمی از پدر یا خواهر از ما یا مادر از ما نشون ده این وقت دبی دنیا دبی پاکستان که دبی کوالتی ایژوکیشن داره گفتش داره است ما معیار تعلیم رو بهتر چه می‌کنیم ما خالص نه فقط تعلیم حاصل کنیم بلکه ما مثلا معیاری تعلیم چه حاصل کنیم یک تعلیمی که سواروز به بخور ما باشه یک تعلیمی که سواروز در دور گلوبالایزیشن در دور تکنولوژی مثلا مقابله دنیا رو بهتری کنیم یک تعلیمی که
بچای از ما کسا صلاحیتای شروع یا مواجد جور بدنا و او کسا تحقیق کار جور بدنا و او کسا صاحب روزگار بدنا که باعث فخر بلده اسپورت کو بلده فعلی بلده قوم کو بلده علاقه شنا مو بسی او رقم تعلیم باید موش مو بیرشیم مو باید کسا امر کما دیروزا دمی جای کسا ما مثال دادو وقتی مادرایز کو وارایز کو پدرایز کو کسا بچه فرا برایش کسا کالا میفرا کوم کسا بلدش گول میفرا کوشش نخود وسکت میفرا کول برایش میده از خاطر چیز خوب معلوم شنا شخصیت خوب معلوم شنا این رقم کسا باید شما تعلیم نمی میکنم میگیری بدم جای کسا بهتر تعلیم چه همو بشر داده بودیم و تعلیم هی کسا بچای شما کسا شخصیت شنا همو آگاهی زورا همو صلاحیتای زورا پیش برا شرط نیستا یک نهایی تعلیم چه رقم کسا دادشنا نصاب از چه رقم باشد ما توقع دارم نه فقط از پاکستان گرامر اسکول و همین رقم کسا از تمام تعلیمی اداره‌ای که باید نظر کنند اونا ریکوردی ایژوکیشن یعنی نهایی تعلیم کسا سازد توجه میده و کوشش نه همو کورسایی که همو نصابی که هماهنگ کنید دوره جدید باشد هماهنگ کنید تکنولوژی باشد هماهنگ کنید همو چالنجز را که باید دنیا سے مقابله شدن اس باروز بچای ما کسا از بین از آتون بوشنا دبایni اسلام آباد کراچی ورا was بین کراچی اسلام آباد بوشنا دبایni یورپ ورا دبایni कुछ دنیا में संदौरी बल्कि खानदोज ورا कि पूरे कम बाइक को बुनियादी बच्चा करा तालीमी बुनियादी बाइक हो बेली मैं توقع دارم कि बुनियादी तालीम पर निष्ठ तवज्जो दिया मायरा हम खबर करूं बासलाहियत दरोज को किस तरह दबایni एजुकेशन फील्ड किस तरह उन्होंने सिर्फ फकत बच्चा वाली तालीम की तवज्जो दिया बल्कि तरबियत के सुना उन्होंने किस तरह दबایni सोसाइटी या करामत इंसान या करामत बच्चा या करामत स्पिरिचुअल अंदर मामूल लोगों की तरबियत के किस तरह दिलुशा لما ذكر شو نميرو بلي تركات كرايا بلي سياسات يا بلي شكاراش بري است دبایni منطقه بلي زوستا في الوقت شنو است شنو مرحله خوشی است بس خوشی است اینا بچه از ما دکتر از ما یک سال زحمت کشیده این روز درو سمرشی دادشی ما این روز مثلا فعالی فرمی میره به شکلی از این اینامات دیگه حال کافی یک مشکلی بندی بچه از ما ان شاء الله من یک چند روز مثلا دبایni هزارتون یک سرکاری کالج را سنگی بنیاد چی اشتگی است که صبح روز بنده نسل آینده از ما بنده بچه از ما مثلا مثال بعد الأخيرة لما هذا بعد كذا ممكن بتقال شو مسؤوليات زيادة تعليمية إدارة إسلامية وزارة ديننا تعاين ده هذا الشيء ما ده إسقاط شو باي بس مش كذا أدراس مجرى مرسلين ريستورانس مجرى ساسة مجرى دايركتور شو كذا والمخاطب شو كذا شو نبيكم سلامة باشين تشكر